سلام دوستان، وقت همگی بخیر باشه. با آموزش EG لب تو محیط برنامه‌نویسی مطلب در خدمتتون هستیم. اول از همه یه مقدمه کوتاهی بر سیگنال و نرم افزارهای EG خواهیم داشت و بعد سراغ تولباکس EG لب میریم. سیگنال‌های EG توسط جریان‌های یونی در نورون‌های قشر مغز تولید میشن. الکتروانسفالوگرافی یا به اختصار EEG یک روشی است که فعالیت‌های الکتریکی مغز را اندازه‌گیری می‌کنه. این به طور گسترده در تنظیمات بالینی و تحقیقاتی برای مطالعه عملکرد مغز و تشخیص اختلالات عصبی استفاده میشه. EEG لب یک ابزار اوپن سورس برای پردازش سیگنال EEG، MEG و سایر داده‌های مرتبط الکتروفیزیولوژیکی هستش. این شامل تجزیه و تحلیل مؤلفه‌های مستقل یا به اختصار ICA، تجزیه و تحلیل زمان فرکانس، حذف چندین نوع آرتیفکت غیر مغزی از داده‌های EEG و چندین حالت دیگه میشه. رابط گرافیکی EEG لب رویکرد کاربرپسندتری داره، اما برای استفاده کامل از پتانسیل EEG لب باید درک اولیه از زبان‌های برنامه‌نویسی مطلب داشته باشیم. نرم افزار برای آنالیز EEG میتونیم از ترکیب مطلب، EEG لب و ERP لب استفاده کنیم. مطلب یک زبان برنامه‌نویسی که تو جبر ماتریسی تخصص داره و EEG لب هم یک تولباکس رایگان و اوپن سورس برای تجزیه و تحلیل سیگنال EEG که توسط مرکز اسوارتز توی دانشگاه سندیگو توسعه پیدا شده. ERP لب هم یک افزونه رایگان و اوپن سورس برای EEG لب که توسط آزمایشگاه استیو لوک توی دانشگاه دیویس توسعه پیدا شده. پیشنهاد من اینه که اگه میخواید فقط ERP انجام بدین، این احتمالاً بهترین راه حل نرم افزاریه. EEG لب و ERP لب در واقع تولباکس هایی هستن که سند و داکیومنت های زیادی برای آموزش دارن. اونها رو میتونین از طریق رابط کاربری گرافیکی یا از طریق اسکریپت اجرا کنید. استیو لوک ERP لب رو برای اجرای ایده های خود در مورد بهترین روش های انجام تحقیقات ERP توسعه داده. پس با کتاب درسی او به خوبی هماهنگی داره. EEG لب همچنین برای ICA خوب عمل میکنه، اما برای تجزیه و تحلیل زمان فرکانس خوب نیستش. از نرم افزار دیگه برای آنالیز EEG میتونیم به ترکیب مطلب و فیلتریپ اشاره کنیم. مطلب همونطور که تو اسلاید گذشته اشاره کردیم یک زبان برنامه نویسیه که تو جبر ماتریسی تخصص داره و فیلتریپ در واقع تولباکس رایگان و اوپن سورس برای تجزیه و تحلیل EEG که توسط مؤسسه داندرز توی نیجمگن توسعه پیدا شده. پیشنهاد من اینه که اگه میخواید تحلیل فرکانس زمانی انجام بدید، فیلتریپ بهترین گزینه است. همچنین برای ERP ها کاملا مناسبه، اما رابط کاربری گرافیکی نداره. بنابراین باید با زبان برنامه‌نویسی کاملا آشنا باشید. و در انتها ترکیب پایتون با MNE رو داریم به عنوان نرم افزاری برای آنالیز EEG. MNE در واقع تولباکس رایگان و اوپن سورس برای تجزیه و تحلیل سیگنال EEG که توسط جامعه آزمایشگاهی توسعه پیدا شده. من تجربه زیادی با MNE ندارم، اما تصورم اینه که برای ERP ها و فرکانس زمانی کاملا مناسبه. در این بخش تقسیمات مغزی رو داریم که مغز ما به 4 قسمت تقسیم میشه. لوب فرانتال. لوب فرانتال جلوی سر قرار داره و مسئول توجه، تمرکز و ادراک هستش. لوب تمپورال بالای گوش دو طرف قرار داره و مسئول شنوایی هست. لوب اوکسیپیتال پشت سر یا بالای گردن قرار داره و مسئول بینایی هستش. و در نهایت لوب پریتال بالای سر یا پس سر قرار داره و مسئول کنترل حرکت‌های ما هستش. همچنین ما توی نوروآناتومی از 3 صفحه برای تقسیمات مغزی استفاده می‌کنیم که صفحات ساجیتال، فرانتال و هوریزونتال هستند. نامگذاری الکترودهای EEG بر اساس همین تقسیمات مغزی هستش. F برای فرانتال، C برای سنترال، T برای تمپورال، P پریتال و O برای اوکسیپیتال. استانداردهای کلاه‌های EEG هم به این صورته که ما استاندارد 10-20 و استاندارد 10-10 رو داریم. توی هر دو استاندارد الکترودها بر اساس نسبت‌های مشخصی روی سر قرار می‌گیرن و الکترودهای موجود توی هر کدوم از استانداردها رو میتونید توی جدول زیر مشاهده کنید. تصاویری که می‌بینید مربوط به کلاه‌های ثبت EEG هستند.
که کلاه‌ها از 32 کانال شروع میشن تا 128 کانال. در تصویر سمت راست هم ژل‌هایی رو می‌بینین که به خاطر بحث الکتریسیته برای کاهش مقاومت الکتریکی بین پوست سر و الکترودها از اینها استفاده می‌کنیم. همچنین این ژل‌ها توی سونوگرافی هم استفاده میشن. بعد از اینکه سیگنال توسط الکترودها ثبت شدن، این سیگنال‌ها توسط آمپلیفایر تقویت میشن. چون در حالت روتین به خاطر جمجمه دامنه سیگنال کاهش پیدا میکنه و قابل مشاهده نیستش. ما میتونیم حین دادن تحریک سیگنال فرد رو هم ثبت کنیم که تحریک ها میتونن بینایی با یک فلاشر انجام بشه و یا تحریک شنوایی با پخش یک صدا و یا لامسه. در اینجا هم دستگاه TMS رو داریم که یک تحریک مغناطیسی و حین تحریک میشه سیگنال فرد رو ثبت کنیم. خب میرسیم به بخش دانلود و نصب تولباکس EEG لب. حجم این تولباکس 90 مگابایت و میتونید از سایت دانشگاه سندیگو دانلود کنید. همچنین بارکدی که براتون گذاشتم مستقیم شما رو به سایت مربوطه منتقل میکنه. نحوه نصب این تولباکس به این صورته که اول فایل رو از حالت فشرده خارج میکنیم و بعد مطلب رو اجرا میکنیم و در نهایت مسیر فایل مطلب رو به فایلی که از حالت فشرده خارج کردیم تغییر میدیم. در آخر هم با تایپ کردن عبارت EEG لب تو بخش کامند ویندوی مطلب میتونیم این تولباکس رو اجرا کنیم. همونطور که میبینید تو قسمت کامند ویندو عبارت EEG لب رو ما نوشتیم که اگه به درستی تولباکس EEG لب نصب شده باشه همچین صفحه‌ای رو بهتون نمایش میده. مرحله بعدی وارد کردن سیگنال EEG به نرم افزار هستش که ما برای این کار از بخش فایل Import Data Using EEG Lab Function and Plugins رو انتخاب میکنیم و تو پنجره‌ای که برامون باز میشه بر حسب پسوند فایل سیگنالمون که ممکنه .edf، .cnt، .eeg و یا پسوند دیگه‌ای باشه یکی رو انتخاب کنیم. گام بعدی وارد کردن مسیر فایل و انتخاب سیگنال مورد نظرمون هستش که در اینجا ما از یک سیگنال فرد با پسوند .edf استفاده کردیم. بعد از انتخاب سیگنال اوپن را میزنیم و سیگنال را وارد نرم افزار میکنیم. اگه سیگنالمون به درستی وارد شده باشه اطلاعات سیگنال رو میتونیم روی پنجره مشاهده کنیم. Channels per frame نشون دهنده تعداد کانال هامون هستش که این سیگنال ما 36 تا کانال داره. Frames per epoch در واقع نشون دهنده تعداد فریم ها به ازای هر ایپاک هستش که این سیگنال 3,867,648 فریم داره. اطلاعات بعدی در مورد ایپاک و ایونت هستش که تعداد ایپاکمون 1 و تعداد ایونتمون 5 هستش. این سیگنال ما مربوط به یک فرد بیمار سرعی هستش که 5 حمله سر طی ثبت سیگنال بهش رخ داده. ممکنه سیگنالی که شما استفاده می‌کنید تعداد ایونت های بیشتری داشته باشه. سامپل ریت ما در واقع 512 هستش که در واقع نرخ نمونه برداری دستگاه ثبت سیگنال رو نشون میده. اگه شما برای پروژه‌تون از 2 تا دیتا ست متفاوت استفاده می‌کنین، حتما باید به این پارامتر دقت کنین که نرخ نمونه برداری هر دو دیتا ست باید با هم برابر باشن. در غیر این صورت اون دیتایی که نرخ نمونه برداریش بیشتر هست رو باید کاهش بدین و با دیتای دیگری برابر کنید. اطلاعات بعدی در مورد چنل لوکیشن و ICA هستش که ما هنوز هیچ کدوم از اونها رو وارد نکردیم. و در آخر سایز دیتا ست رو بهمون نشون میده. برای ترسیم سیگنال EEG مون از قسمت پلات باید چنل دیتا اسکرول رو بزنیم. همونطور که میبینید یه پنجره‌ای برامون باز میشه که سیگنال رو بهمون نشون میده. از قسمت پایین که با مربع قرمز نشون داده میشه میتونیم سیگنال رو با بازه زمانی 1 ثانیه به سمت جلو حرکت بدیم. و اگه بخوایم سریعتر سیگنال رو طی کنیم از کلید سمت راست اون استفاده میکنیم. همچنین با کم یا زیاد کردن مقداری که در کادر نشون داده میشه میتونیم سیگنال رو بهتر ببینیم. در این تصویر نمونه‌ای از ایونت های یک سیگنال رو میتوان دید که تعداد آنها برابر با تعداد تحریکاتی است که به فرد داده میشه. همچنین نمونه‌ای از پیک سیگنال که ناشی از پلک زدن فرد هست رو میشه در سیگنال دید. زمان پلک زدن فرد و این پیک ها توسط الکترودهایی که اطراف چشم فرد قرار گرفته میشه ثبت میشه و بعداً از سیگنال حذف میشن.
در این تصویر هم نحوه قرارگیری ایپاک را بر روی سیگنال می‌بینیم که به چه صورتی است. برای حذف بخشی از سیگنال به صورت دستی به این صورت عمل می‌کنیم که ابتدا قسمتی را که می‌خواهیم حذف کنیم را با موس مشخص کرده و سپس با کلیک بر روی ریجکت آن بخش از سیگنال را حذف می‌کنیم و خطی عمود با لیبل باندری نشان دهنده همین موضوع است که بخشی از سیگنال اصلیمان حذف شده است. برای نرمالایز کردن کانال‌ها از بخش دیسپلی مربوط به سیگنال اقدام به این کار می‌کنیم و همانطور که می‌بینید کانال‌های ما نرمال شده‌اند. برای افزایش و یا کاهش تعداد بازه زمانی سیگنال برای نمایش و یا تعداد کانال‌های سیگنال از قسمت تنظیمات Time Range to Display و یا Number of Channels to Display را می‌زنیم و همانطور که مشاهده می‌کنید پنجره جدید باز خواهد شد که تعداد بازه زمانی و یا تعداد کانال‌ها را از ما می‌گیرد. برای تغییر نرخ نمونه برداری سیگنال از قسمت Tools Change Sampling Rate را می‌زنیم و در پنجره باز شده باید مقدار جدیدی را وارد کرده و تایید را بزنیم. برای حذف بعضی از کانال‌ها مثل کانال‌های مربوط به ماستوئید که به آنها دیگر نیازی نداریم باید از بخش Edit Select Data را زده تا در پنجره جدید با زدن کلید 3 نقطه که مربوط به کانال‌ها است کانال‌هایی را که می‌خواهیم نگه داریم را انتخاب کرده و کلید تایید را بزنیم. بعد از این کار کانال‌هایی که انتخاب کردیم را به ما نشان می‌دهد و ما مجدداً با زدن کلید تایید کانال‌هایی را که انتخاب نکرده‌ایم از سیگنالمان حذف خواهند شد. و اگر مجدداً سیگنال را ترسیم کنیم عدم وجود این کانال‌ها را مشاهده خواهیم کرد. در کنار فایل‌های مربوط به سیگنال باید فایل‌های لوکیشن کانال‌ها را نیز داشته باشیم. این فایل‌ها در واقع فایل‌های ورد و یا تکست هستند که حاوی نام کانال و لوکیشن دقیق الکترودها هستند. در صورتی که پسوند این فایل‌ها .lux نباشد، باید از طریق cmd ویندوز و دستور رینیم پسوند این فایل‌ها را تغییر دهیم و بعد از آن اقدام به وارد کردن لوکیشن به EEG-Lab کنیم. برای وارد کردن فایل لوکیشن از بخش ادیت وارد چنل لوکیشن می‌شویم و از کلید 3 نقطه فایل لوکیشن سیگنال را وارد می‌کنیم. همچنین می‌توان از استانداردهای خود EEG-Lab برای فایل لوکیشن استفاده کرد. بعد از انتخاب و یا وارد کردن فایل لوکیشن کلید تایید را می‌زنیم. در پنجره جدید باز شده مربوط به فایل لوکیشن‌ها می‌توان نام کانال‌ها و مکان دقیق آنها را مشاهده کرد. همچنین می‌توان کانال‌ها را جابجا کرد و هر کدام را که بخواهیم حذف کنیم. بعد از وارد کردن چنل لوکیشن نوبت به اجرای الگوریتم ICA می‌رسد که برای این منظور از بخش Tools Decompose Data by ICA را می‌زنیم و بعد از آن پنجره‌ای برایمان باز خواهد شد که می‌توانیم الگوریتمی را که به عنوان ICA حذف نویز انجام می‌دهد را انتخاب کرده و کلید تایید را زد. بعد از اجرا شدن الگوریتم ICA می‌توان در پنجره سیگنال که ICA با موفقیت اجرا شده است را دید. برای ترسیم برین مپینگ از بخش پلات باید چنل اسپکترا اند مپس را زد. همچنین برای بزرگنمایی هر کدام از تصاویر با کلیک بر روی هر عکس می‌توان آن را با جزئیات بیشتر دید. برای بررسی و تحلیل برین مپینگ از بخش تولز عبارت Inspect Components by Map را می‌زنیم تا جزئیات بیشتری از برین را برای ما نمایش دهد. این تصاویر برای متخصصین علوم اعصاب با ارزش هستند و آنها مسئول تحلیل و نتیجه گیری‌اند. اگر بخواهیم کامپوننت ها را نگه داریم باید بر روی آنها کلیک کرده و بعد اکسپت را بزنیم. همچنین برای طبقه بندی کردن کامپوننت ها باید از بخش تولز پنجره Classify Components Using IC لیبل را باز کرده و لیبل کامپوننت ها را انتخاب کنیم. همانطور که در تصویر می‌بینید کامپوننت ها برای ما لیبل گذاری شده‌اند
و به طور مثال کامپوننت اول نشان می‌دهد که این کامپوننت 64.3% مربوط به مغز است. در این بخش از ویدیو یک نمونه سیگنال را وارد تولباکس EEG لب می‌کنیم و تمام مطالب گفته شده را با هم پیاده‌سازی می‌کنیم. به پایان این ویدیوی آموزشی از تولباکس EEG لب رسیدیم و از حسن توجه شما ممنونم.